یه موضوع خیلی داغ و مهم این روزا توی محافل نظامی و حتی توی عموم مردم در حال دست به دست شدنه. اون هم اینه که یک تانک هوایی و به اصطلاح نایت هانتر وارد آسمون ایران شد. اما واقعا این نایت هانتر چی هست؟ اگه واقعا این موضوع حقیقت داشته باشه و این تعدادی که در موردش صحبت شده باشه وارد ناوگان هوایی ایران شده باشه، به طرز چشمگیری توان رزمی هوانیروز ایران رو افزایش میده. اما چه چیزی باعث این موضوع میشه؟ چون این شکارچی شب جوری طراحی شده که کابوس تانک ها و بعضاً ریز پرنده ها یا پهپادهایی باشن که میخوان توی شب شکارشون رو انجام بدن، اما یک شکارچی بزرگتر همراه اوناست. بله، دارم در مورد هلیکوپتر جنگی میل 28 صحبت میکنم، رقیب شرقی و سنتی آپاچی آمریکایی. درود بر شما، اینجا کانال نبردآورانه و من هم جلال هستم. امروز میخوام یک موضوعی رو برای شما بررسی بکنم و در مورد این نایت هانتر و میل 28 برای شما صحبت بکنم که این روزا خیلی داره در موردش صحبت‌ها و تصاویری از پروازش داخل آسمون ایران منتشر میشه. میخوام این پرنده غولاسا رو برای شما جوری به صورت فنی و همه فهم معرفی بکنم تا بدونیم که داریم در مورد چه پرنده‌ای صحبت میکنیم و چه کارهایی رو میتونه توی آسمون ایران انجام بده. ولی اگر تا به امروز کانال ما رو سابسکرایب نکردید، این کار رو انجام بدین، دکمه زنگوله رو هم بزنید تا از محتواها و ویدیوهای آینده ما باخبر بشید. بله، داریم در مورد میل 28 صحبت میکنیم که این روزها شاهد بارها و بارها فرود اومدن هواپیماهای سنگین ایلوشین روسیه است که مقامات ایرانی مدعی‌اند که اینها بخشی از قراردادهای نظامیه که با روسیه داشتن و دارن اون تجهیزات رو تحویل میدن. و با توجه به پروازهایی که این هلیکوپتر توی آسمون ایران داشته، گمان زنی ها به اینه که قرار این 24 فروردی که در موردش صحبت شده از این هلیکوپتر در آسمون ایران به ناوگان هوانیروز اضافه بشن. اما قبل از اینکه درگیر هواشی بشیم باید بدونیم که اصلا این جونور فرزی از کجا پیدا شده، داستانش چیه و چرا روزها که با میل 24 خودشون رو خدای بالگرد میدونستن احساس کردن به همچین چیزی نیاز دارن. داستان برمیگرده به اواسط دهه 1970. اون موقع ارتش شوروی ابهتی داشت و تازه بالگرد میل 24 یا همون هایند رو معرفی و عملیاتی کرده بود. میل 24 واقعا ترسناک بود، یک تانک پرنده با توان حمل سرباز، ولی فرمانده های روسی میدونستن که این پرنده یه سری ایرادای اساسی داره. این بالگرد با اینکه سرعتش بالا بود و حجم آتش وحشتناکی داشت، اما به خاطر جثه بزرگش چالاکی کافی رو برای شکار تخصصی تانک ها نداشت. این موضوع رو ما توی جنگ ایران و عراق هم بین تقابل با کبراهای ایران هم شاهدش بودیم که کبراها تونستن تعدادی از اونها رو شکار بکنن. توی پروازهای ایستایی کمی سنگین بود و بدتر از همه سیستم‌های دید در شب و هدفگیریش برای جنگ‌های مدرن آینده کافی نبود. دقیقاً همون موقع گزارش‌هایی رسید که آمریکایی‌ها دارن روی یه برنامه سری کار می‌کنن برای ساخت یه بالگردی که به مراتب از کبراهای اون زمان پیشرفته‌تر بود. برنامه‌ای که اسمش AAH بود و توی دهه 80 تبدیل شد به استاندارد
جدید بالگردهای تهاجمی یعنی AH-64 آپاچی. اینجا بود که شوروی دیگه نتونست دست روی دست بذاره. سال 1976 تصمیم گرفتن یک بالگرد جدید بسازن، چیزی که برخلاف میل 24 دیگه سرباز هم نکنه، بلکه کوچکتر، تخصصی‌تر و مخصوص شکار تانک باشه تا بتونه جلوی یگانهای زرهی ناتو قد علم بکنه. و اینجوری شد که یک رقابت نفسگیر در سال 1980 بین دو تا غول بالگردسازی شوروی یعنی کاموف و میل شروع شد. هر کدوم از این شرکت ها فلسفه خودشون رو داشت. شرکت کاموف همون طرح رادیکال و خاص V80 رو داد که بعدها شد همون کاموف 50 یعنی کوسه سیاه بالگردی که دو تا پروانه رو هم داشت، دم نداشت و عجیبتر از این که فقط یه خلبان داشت. اما کمپانی میل اونا طرح میل 28 رو ارائه کردن، یک طرح کلاسیکتر اما با مهندسی جدید، 5 تا پروانه اصلی و 2 تا سرنشین که مثل اکثر بالگردهای جنگی استاندارد دنیا پشت سر هم می نشستن. اولین بار 10 نوامبر 1982 بود که نمونه اولیه میل 28 از زمین بلند شد. تا چند سال قبل دقیقاً نمیدونست با چی طرفه، تا اینکه 1989 توی نمایشگاه هوایی پاریس پرده‌ها کنار رفت، دنیا تونست یک نگاه عمیق و دقیق بهش بندازه. رقابت بین کاموف و میل خیلی فشرده بود. کاموف 50 تکنولوژی جسورانه ای رو داشت، ولی فروپاشی شوروی و مشکلات مالی ترمزهای هر دو پروژه رو هم کشید. اما داستان تموم نشد. بعد از سال 2000 روسیه دوباره جون گرفت و نهایتاً هر دو بالگرد با مأموریت‌های متفاوت وارد خدمت شدند. کاموف در قالب طرح کاموف 52 میل 28N یعنی نسخه شب پرواز که الان یکی از ستونهای اصلی هوانیریز روسیه است. حالا بیاید ببینیم که این میل 28 دقیقاً چه ویژگی‌هایی داره. اولین چیزی که توی میل 28 جلب توجه میکنه طراحی زمخت و قدرتمندشه. همونطور که گفتم 2 تا خدمه داره، خدمه که عقب میشینه و افسر اسلحه یا همون WSO در کابین جلو میشینه. بالگرد 5 تا پروانه اصلی داره و 4 تا پروانه دم که به شکل X چیده شدن تا صدا رو تا حد ممکن کاهش بدن. اما نکته مهم جنس این پروانه هاست. پروانه‌های اصلی از مواد کامپوزیتی ساخته شدن و روس‌ها ادعا میکنن که این پرده ها طوری طراحی شدن که حتی گلوله‌های 30 میلیمتری بهشون برخورد کنه از هم نپاشن و ساختارشون سر جاشون بمونه و بالگرد بتونه به پروازش ادامه بده. موتورهای این هیولا هم واقعا یه داستان جالبی داره. میل 28 از 2 تا موتور کلیموف تیوی 117 3 و در مدل‌های جدیدتر توی مدل VK 2500 داره ازش استفاده میکنه. این موتورها انتهاماتشون رو روی انواع بالگردهای روسی قبلا پس دادن. هر کدوم حدود 2200 تا 2500 اسب بخار قدرت دارن. خروجی هاش هم مجهز به سیستم های کاهش رد پای حرارتیه تا کار موشک‌های دوش‌پرداز حرارتی رو سخت‌تر بکنه. اما برسیم سراغ بخش جذاب ماجرا، یعنی زره و بقاپذیری. میل 28 طوری طراحی شده که بقاپذیری بالایی رو داشته باشه. خدمه توی یک محفظه تیتانیومی و سرامیکی نشستن که مقاومت بالایی رو در برابر کالیبرهای سبک و ترکش‌ها داره. شیشه‌های ضد گلوله و ساختار بدنه طوریه که ضربات رو جذب میکنه. حتی سیستم عرابه فرود یعنی همون چرخ‌ها برخلاف میل 24 ثابته و دارای ضربه‌گیرهای قویه که تا بالگرد مجبور به فرود سخت شد ضربه رو بگیره و شانس زنده موندن رو افزایش بده. خب زره رو بذاریم کنار. این پرنده چجوری میجنگه؟ اینه که جالبه. سلاح ثابتش توپ متحرک زیر دماغ است. توپ تکلول 30 میلیمتری A42 که معمولاً 250 تا 300 گلوله رو حمل میکنه. این همون توپیه که روی نفربرهای زرهی VMP تو هم نصبه. برد موثرش بسته به نوع هدف تا چند کیلومتره و میتونه با نرخ آتش بالا شلیک بکنه. ویژگی مهمش اینه که به کلاه خلبان وصله و با چرخش سر یا همون چرخشی که داره توی هلمت انجام میشه
حرکت میکنه. زیر بالها چی داریم؟ 2 تا بالچه داره که جمعاً 4 تا جایگاه حمل سلاح رو دارن. ترکیب سلاح‌ها متنوع است. میتونه 4 تا پاد راکت 80 میلیمتری S8 رو حمل بکنه که هر پادش 20 راکته که برای کوبیدن مناطق تجمع دشمن عالیه. اما سلاح تخصصی ضد تانک چی؟ موشک آتاکا یا موشکی که میتونه تانک رو منهدم بکنه. این موشک هدایت رادیویی داره و میتونه تا برد 6 کیلومتر با دقت بالا به تانک ها حمله بکنه. قدرت نفوذش توی زره بسیار بالاه و نسخه‌های مختلفی هم مثل ضد زره و ترموباریک رو داره که میتونه سنگرها رو از بین ببره. میلی 28 توی سنگین ترین حالت رزمیش میتونه 16 تا موشک آتاکا رو حمل بکنه. البته در مدل های جدیدتر صحبت از موشک های خاریز نوتوما هم هستش که با برد بیشتر برای این هلیکوپترها طراحی شدن. برای دفاعی هوایی هم میتونه 4 تا 8 موشک دوشپرتاب ایگلا رو زیر بالهاش نصب کنه تا اگر بالگرد دشمن نزدیک شد بی‌دفاع نباشه. حالا چرا بهش میگن شکارچی شب؟ چرا بهش میگن نایت هانتر؟ نسخه های اولیه میل 28 سیستم های دید در شب کاملی رو نداشتن، اما مدلی که الان معروفه یعنی میل 28N دقیقاً برای رفع همین نقص ها ساخته شده. بالای توپ و دماغه مجموعه ای از سنسورها و دوربین‌های حرارتی و اپتیکی نصب شده که چشمای بالگرد هستن. این سیستم ها به خدمه اجازه میدن در تاریکی مطلق پرواز کنن، اهداف رو پیدا کنن و با موشک‌های هدایت شونده درگیر بشن. همچنین این مدل میتونه رادار میلی موجی NO25 رو هم حمل بکنه. همون توپی معروفی که بالای ملخ از دماغه رو بردار. همون توپی معروفی که بالای ملخ اصلی نصب میشه، شبیه آپاچی لانگبو. این رادار به بالگرد اجازه میده پشت عوارض زمین مخفی بشه. فقط رادار رو بیاره بالا و اسکن کنه و بدون اینکه خودش رو لو بده هدف رو پیدا بکنه. سیستم‌های دفاعیش هم تقریبا میشه گفت تکمیله. هشدار دهنده قفل راداری، هشدار دهنده نزدیک شدن موشک و سیستم پخش کننده شراره یا همون فیلر برای منحرف کردن موشک‌ها. این بالگردها چند تا مدل اصلی دارن. مدل A28 که مدل اولیه است و دید در شب نداره، مدل N28 که نسخه اصلی نایت هانتره با توانایی کامل رزم شبانه و نسخه UV28 نسخه 2 فرمانه که برای آموزش هم میشه ازش استفاده کرد و برای رزم هم کاملا امکاناتش رو در اختیار داره. نسخه 28 NMش هم پیشرفته ترین مدل که رادار روی دماغه کاملا روی اون تغییر کرده. موتورها قوی تر شده و قابلیت شلیک موشک‌های نسل جدید رو هم با برد بیشتر رو هم داره. اما بیایید از کاتالوگ فاصله بگیریم. بریم سراغ تحلیل. اگر ایران واقعا میل 28 رو تحویل بگیره چه اتفاقی میفته؟ ببینید، ستون فقرات هوانیروز ایران سالهاست که روی دوش کبراهای کارکشته میچرخه. کبرا عالیه اما پلتفرمش دیگه قدیمیه و توان حمل مهماتش محدوده. ورود میل 28 به سازمان رزم ایران 3 تا قابلیت حیاتی رو ایجاد میکنه. اول، عملیات واقعی در شب. بزرگترین چالش بالگردهای قدیمی، پرواز و درگیری مؤثر در شبهای بدون نور ماه. میل 28 با سنسورهای حرارتیش این شکاف رو کاملا پر میکنه و به فرماندهان اجازه میده توی 24 ساعته عملیات انجام بدن. دوم، حجم آتیش سنگین و دوریستاست. موشک‌های آتاکا و ظرفیت حمل مهمات به این بالگرد اجازه میده از فاصله‌های امتر نسبت به کبرا تانک‌ها و اهداف رو مورد هدف قرار بدن. سوم، پایداری توی میدان. زره و قدرت موتورهای میل 28 اون رو برای محیط‌های پرخطر متناسب‌تر میکنه. البته یادمون نره هیچ بالگردی رویینتن نیست، اما میل 28 واقعا یه مقداری سخت جونه. حالا یه نکته مهمه اینجا، بحث پهپادها. برخی از کارشناسان میگن که میل 28 میتونه نقش شکارچی پهپاد رو هم بازی بکنه. اگر رادارهای پیشرفته روش نصب باشه میتونه پهپادهای شناسایی یا انتحاری دشمن رو شناسایی کنه و با توپ 30 میلیمتریش با هزینه کم اونها رو ساقط بکنه. البته شکار پهپادهای کوچیک با توپ اصلا کار آسونی نیستش، اما برای پهپادهای بزرگتر این یه گزینه در دسترسه. اما بریم سراغ یک سناریویی که شاید اتفاق بیفته.
برای اینکه تصویر بهتری رو داشته باشیم بیاین یک سناریوی اصلی احتمالی رو تصور بکنیم. ساعت 2 بامداد توی منطقه مرزی، سکوت کویر با انفجار میشکنه. یه ستون از خودروهای مجهز دشمن وارد ایران میشن و قصد نفوذ دارن. دید کمه و نیروهای زمینی زیر فشارن. اینجاست که شکارچی شب وارد میشه. 2 فروند میلی 28 از پایگاه بلند میشن. خلبانا توی کابین تصویر حرارتی منطقه رو جلوی چشمشون دارن. تاریکی شب که پوششیه برای دشمن دیگه هیچ فایده‌ای براشون نداره و اینجاست که افسر اسلحه روی مانیتور خودروهای جلوی ستون رو قفل میکنه و با شلیک اولی موشک هدایت شونده راه بسته میشه و میتونه کارهای زیادی رو انجام بده. در کل میل 28 با اسم ناتوی هافکو یعنی ویرانگر یه ماشین جنگی جدیده. طولش 18 متره، وزن زرهیش حدود 11 تنه و بالای 300 کیلومتر بر ساعت سرعت داره. اگر ورودش به ایران قطعی بشه با اون توپ 30 میلیمتری و موشک‌های هدایت شونده و امکاناتی که داره قطعا کمک زیادی رو به هوانیروز انجام میده. اما بیایم یک مقداری با هم واقع بین باشیم. صحبت خرید بالگردهای میل 28 که الان خیلی توی محافل داغه داره تازه انجام میشه. این بالگرد اگر بخواد به توان رزمی ایران اضافه بشه مطمئناً زمان زیادی رو صرف خودش میکنه. از آموزش خلبان‌ها گرفته و آموزش خلبان‌ها که بتونن با این تجهیزات کار بکنن، باهاشون پرواز انجام بشه، معلم‌هایی که اینها رو قبلا آموزش دیده باشن اینها رو انتقال بدن به خلبان‌های جدید و نگهداری و این کارهایی که باید برای این هلیکوپتر انجام بشه مطمئناً زمان زیادی براش صرف میشه که اگر واقعا توقع این رو بخواین داشته باشین که همین الان بیاد برای ایران عملیات نظامی انجام بده و بشه ازش استفاده های نظامی رو کرد، یک مقداری دور از تصوره. حتما برای من بنویسین که نظرتون در این مورد چیه. شاید من دارم اشتباه میکنم، شاید قبلا خلبان‌های ایران طی قراردادهایی که وجود داشته آموزش‌های لازم رو توی روسیه دیدن و شرایط برای ورود این شکارچی توی ایران مهیاست. حتما اینجوریه یا شایدم من درست میگم. نظراتتون رو برای من بنویسین. نظرات شما برای من خیلی مهمه. حتما ویدیو رو اگر دوست داشتید لایکش رو انجام بدین و اگر هم دوست داشتید میتونید اون رو اشتراک گذاری بکنید. اینجا کانال نبردآورانه و من هم مخلص شما جلال هستم.